دقیقا پارسال این موقع ها داستان اینجوری بود که دو تا بچه گربه بیخونه مونده بودن و ما گفتیم بیاریم خونمون یک چند روزی بمونن. خب اینجا که اون دو تا بچه گربه این دوتا، اون دوتا انقدر، خب یعنی دوتاشون اندازه یه دونه شیشه شیرن. بعد من با خودم فکر کردم که شاید این دوتا رو که آوردن گربه خودمون اینا رو به سرپرستی قبول کرد و اینا پیش ما موندن. حالا واکنش گربه: ماما خب میرن زود قول میدم. خب اونو خیلی نمیان. خب بله اینجا خونه شماست. بله یعنی تو مامانشون نمیشی؟ اون همه عصبانی امشب فقط بمونن. دختره خب من گفتم تو مامانشون بشی. مامانشون اصلا نمیشه. بابا بیا دوست بشو باهاشون. جرأت نمی‌کنم اینقدر بد شدی دختر جان. بیا بریم خونه. نزن منو. بیا بریم تو سرده. بیا اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر دختر بدی باشی. بیا بریم تو سرده. مریض میشی. دو تا بچه گربه یک روزن. بیا بریم خونه. زات زن حسود. خدا لعنتت کنه. الان بعد 1 سال اونقدر بد نیست، ولی فعلا هم شرایط اینجوریه.